سلام، اولین درسی که میخوایم تو دوره متوسطه با هم دیگه بزنیم رنگ ابوعطا هست اثر رضا محجوبی از کتاب 33 قطعه. رنگ همونطور که قبلا هم چند تا زده بودیم یه فرم موسیقی ایرانی هستش که معمولا برای شادی و رقص هست و 6/8 ضربش و خیلی کند نیستش، تند سر حاله و همونطور که گفتم برای شادی و رقصه. به خاطر همین باید سعی کنیم که سر ضرباش و اولین ضربای هر میزانمون رو نگه داریم، روش تاکید کنیم که اون حالت سر حالیش و اون ضربش رو ازش نگیریم. با هم شروع می‌کنیم، از میزان اولش می‌بینیم و میزنیم سول فا ره دو. بعدی ره دو سی دو سی لا. رمونو دورابش رو با ره می ره گرفته. همیشه گفتیم دوراب روی یه نوت نیستش، میتونه رو نوت‌های مختلف باشه. دوتا میزان بعدی عین همینه، یه نوت اومده پایین‌تر. این دوتا میزان اول رو یه بار با هم میزنم. سول فا ره دو سی دو سی لا. دوتا میزان بعد یه نوت اومده پایین، سول فا دو سی لا سی لا. بعدی دوباره یه نوت پایین‌تر. ادامهش سول می ره می و ره جفت با پشت خرک. هر کدوم دو ضرب، 1 2 3 4 5 6. بعدی می ره دو سی دو. دوباره دو را بمونه اینجا، به جای اینکه همه رو می بگیره دو ره می نوشته، از دو میریم بالا. 3 تا نوت سریع پشت سر هم، به جای اینکه 3 تا می باشه میشه. اصلش بدون دوراب هست. با دوراب زدنمون نباید ما رو از ریتم بندازه. حواسمون باشه که سرضربمون نوت میه. یه نوت پایین‌تر. ادامه عین همین دو میزان، یه نوت پایین‌تر. دوباره یه نوت پایین‌تر. این دفعه چون لامون اینور کرونه و پشت خرک بموله، جفتامون میایم با سفید و زرد میگیریم، چون کرون و بمول رو نمیتونیم همزمان جفت بزنیم. دوباره ادامهش همین رو تکرار میکنیم. دیگه فقط اون جفتای اولش الان حذف میشه، دونه دونه اون قسمت دومش میاد پایین. قسمت بعدی دو ضرب اولش سکوت داریم، 1 2. این اصل ماجرا هست، 1 2 لا سی دو. لامون رو با دوراب شروع میکنیم، 1 2. حالا دومون رو باید ریز بزنیم، ریزی که اولین ضربش از دوی زرد شروع میشه و اون خط اتصالی که بینشون هست، یعنی ریزمون متصله. دو رو جدا نمیزنیم، بعد ریزمون رو جدا شروع کنیم، به هم میچسبونیمش. اول یه دونه دو، بعد ریزمون رو با چپ ادامه میدیم. حالا این دو ضربی که ریز داریم وصل میشه به دو ضرب اول میزان بعدیمون، یعنی 4 تا از اون 6 تایی که چنگ داریم، 4 تا اندازه 4 تا چنگش باید ریز بزنیم. 1 2 3 4 5 6. 1 2. خب یه بار دیگه میزنیم، پس شد 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. هر کدوم از این ضربایی که من دارم با بشکنم میزنم، این دو تا ضربی که تو میزانم دارم 3 تا دونه چنگ توشه، یه سیاه نقطه دار. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. لا سی دو ره دو سی دو سی لا. همونطور که میبینی اون ریزایی که وصل شده اول سرضربم که گفتیم اول هر میزانمون ضرب قویه، اون ریزه همچنان ادامه پیدا میکنه از قبل. 1 2 3 4 5 6. 1 لا سی دو ره دو سی دو سی لا سول لا فا. یه بار دیگه همینجا میزنم، 1 2. دوباره ادامهش عین همون شروع میشه، دیگه ریز رو دو نداریم. 1 2. بعدی بدون تکیهش هست ره دو دو سی. حالا رو دو میخوایم تکیه بزنیم، ره دو دو سی. حواستون باشه تکیه که میزنیم تو اصل ماجرا تغییر به وجود ایجاد نکنیم. اصلمون اینه، با تکیه میشه یه چپ کم صدای خیلی چسبیده به نوت دوممون اجرا میکنیم. بعدی یه نوت پایین‌تر. دوباره همین یه نوت پایین‌تر. حالا تمام اینا چنگه، همشون میچسبه به هم دیگه. همشون هم اندازن.
با میزان قبلیش میشه 1 2. یک دو سه 4 5 6. دوباره جمله بعدی دو ضرب اولمون سکوته 1 2. دونه دونه میریم بالا چون ری زردمون کرونه توی شور، رمون رو با ری سفید گرفته. یه بار دیگه دورا بمونم با دوی زرد و سفیده. سه تا نوتمون یه دوی زرد، یه سفید، دوباره زرد. به سی که میرسیم تریل داریم سی لا سی دو. اگه داریم تندتر میزنیم تریلمون رو میتونیم 4 تایی بزنیم، ولی اگه ریتمش کندتره وقت داریم میتونیم تریل پرتری بزنیم. دوباره بعدی دو ضرب اولمون سکوته، این دفعه از ری میایم پایین 1 2. آخرش هم مثل همون بود. دوباره دو ضرب اول سکوت 1 2. این دفعه ر دو ر دو 1 2. بعدی دو ر سی دو لا. این سه میزان با هم دیگه 1 2. همینطور که میبینید سعی میکنم روی سرضربام تاکید بکنم. مثلا همین سه تا میزانو که با هم دیگه میزنم، روی میزان آخرم که دو را به دو دارم، این دو رو دارم قوی تر اجرا میکنم نسبت به بقیه. 1 2. تاکید بیشتری میکنم توش، نه خیلی اغراق نمیکنم، یه مقدار روش تاکید بیشتری میکنم که سرضربامو شنونده راحت تر دنبال کنه. بعدی دوباره مثل همین یه نوت میاد پایین تر از دو 1 2. قسمت بعد دو میزان بعدی ریز ر داریم که تک ریز اولمون جداه. ر دو ر دو ر. دوباره 1 2 3 4 5 6. ستای اولمون ریزه 1 2 3 دو ر دو ر. کل میزان رو سکوت میکنیم. میتونیم یه سول زردم بزنیم که پر کنیم اینجا رو. 1 2 3 4 5 6 1 2 3. اینجا مثل همون اوله که میشه خط پنجم که یه نوت می اومدیم پایین. رو سول که وایسادیم دوباره با سرضرب میزان بعدی یه جفت سول دیگه داریم و بعد میریم سراغ جمله بعدی. از فا داریم سه تا نوت میریم بالا، سه تا نوتی که روی نوت آخرمون تریل داریم. فا سول لا. دونه دونه میره بالا. فا سول لا، سول لا سی، لا سی دو، سی دو ر ر. به ر که رسیدیم آخرش یه دونه چنگ ر داریم. ادامه دو دو فا ر. دوباره ستایی 1 2 3 4 5 6. ستای اول موریزه 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. ادامهش اینجا تریوله داریم. تریوله رو قبلا هم با هم دیگه زدیم. 3 تا نوت در زمان 2 تا نوت. برای اینکه مطمئن بشیم داریم درست میزنیم، اول فرض کنیم 2 تا چنگ داریم. به جای 3 تا همه اون 3 تایی‌ها رو فرض کنیم 2 تا چنگه. میگیم می می ر ر دو دو. اگه 2 تا چنگ بود اینجوری میشد 1 2 3 4 5 6. حالا تو همین زمانی که 2 تا داریم میزنیم به جای 2 تا باید 3 تا بزنیم. 2 تاییش بود. حالا 3 تایی. میزان بعدی از سی میریم بالا. دوباره چون ری زردمون کرونه با ری سفید هر ستاره گرفته. دو میزان بعدی عین همینه، یه نوت پایین تر. بعدی دوباره عین همینه. این دفعه چون لای پشت خرکمون بموله، سه تا لامون رو با سفید میزنیم. خب حالا یه دور کلش رو میزنم.